بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. سعی در 3 روز گذشته ما شما برنامه وردپد تعریفش، طریق‌های باز کردنش و اینترفیس برنامه وردپد کار کردیم. امروز ما شما چه کار میکنیم داخل وردپد که میشیم، این قسمت بالا رو به نام کویک اکسس تول بار میگه، بعدش ما منوی فایل یا تب فایل کار میکنیم، بعدا باز با روز بعدی بخیر باز تب هوم و ویو رو کار میکنیم. خب سعی اولین بخشی که میخوانیم به نام کویک اکسس تول بار، قبلا گفتیم که به نام چی یاد میکنه، کویک اکسس تول بار. به نام کویک اکسس تول بار همین نوار یاد میشه، باز می لیستش به نام کویک اکسس تول بار پراپرتی برش میگه. داخل کویک اکسس تول بار ما شما گفتیم که دالت استاندارد فقط 3 کلیدش فعال میباشه، سیو اندو ریدوش فعال میباشه، اما داخل پراپرتی زمانی که میایم اینجا 8 وظیفه رو میبینیم که کلش فعال بسازیم، جمعاً 8 وظیفه اینجا فعال میشه. موقعیت کویک اکسس تول بار کار در بالا باشه در تایتل بار، یا این قسمت پایین باشه در پایین ریبن. اینجا باز کلیک میکنیم اینجا نشسته است شو بیلو د ریبن، زمانی که کلیک میکنیم بیلو د پایین ریبن نشانش میده. اگه باز اینجا کلیک کنیم شو اباو دی ریبن، دوباره رو در بالای ریبن نشان میده. و دکمه آخر رو دیروز کار کردیم که ریبن مینیمایز شه یا اینکه مینیمایز نشه. این کار از اینجا با کلیک راست میتونستیم و این کار ما شما از این قسمت هم میتونستیم و شارتکتش هم کنترل F1 کار کرده بودیم. بدون از 8 وظیفه ما دیگه وظیفه از اینجا بخوایم هم میتونیم اد کنیم، از وظیفه‌های پایین هم بخوایم در 8 وظیفه اینکلود کنیم. مثلا برش بگویم که من این بولد هم میخوام اونجا اد کنم، بس کلیک راست میکنیم برش میگم اد تو کویک اکسس تول بار. حالا اگه اینجا بولد اد شد، یا برش میگم مثلا بر ما ایتالیک همونجا اد کو، اد تو کویک اکسس تول بار. حالا اگه این کماندای غیر 8 کماندای اضافی است اونجا اد شد، اگر نمیخواستیم کدام وقت پس کلیک راست کنیم میتونیم برش بگیم ریموو فرام کویک اکسس تول بار یا ریموو فرام کویک اکسس تول بار. در نهایت از کویک اکسس تول بار چی میشه؟ ریموو میشه. سعی کنین ما شما اینجا 3 پاراگراف داریم. در این قسمت بالا ما شما اولین دکمه که اینجا داریم به نام سیو داریم. کنترل اس یا آلت اف اس، شارتکت های آلت اف اس شارتکت های نان بلتن سیو است. کنترل اس شارتکت بلتن. اینجا میایم کلیک میکنیم یا با ماوس کلیک میکنیم سیو از ما پرسان میکنه که فایل در کجا میخوای اول ذخیره کنیم. موقعیت فایل مشخص میکنین که در وان درایو باشه، یعنی داخل اینترنت، داخل وبسایت های اینترنت که برای ما شما طریق وان درایو 15 جی بی کپاسیتی میده، در اونجا سیوش بکنیم مثل کلاود واره. یا وان درایو است مثلا داخل ایمیل تون رو سیو میکنین، یا داخل یکی از درایو های خود کامپیوتر درایو سی و دی یا با سیو میکنین، یا دسکتاپ فولدر دانلود. خوب در فولدر مختلف فعلا من دسکتاپ انتخاب میکنم، در اسکرین کامپیوتر سیو شه، یگانه آسان تر از اونجا میتونیم فایل قابل دسترس قرار بدیم یا فایل اضافی رو دیلیت میکنیم. مثلا به نام CVC ما میگم بر ما سیو کو. حالا سعی کنید این قسمت پیج تایتل عنوان فایل CVC شد از داکیومنت، به معنی که این فایل به نام CVC ثبت شد. اگر این نوشته هایی که ما در روی صفحه داریم کدام وقت بخوایم میره حذف کنیم، مثلا دیلیت کردم دوباره میخوایم رو پس بریم، باز دکمه ها داریم اندو، دیگه دکمه داریم ریدو، شارتکتش کنترل زد اندو، کنترل وای هم شارتکت ریدو است، کنترل زد کنترل وای اندو ریدو. اگر بخوایم برش بگیم نه ما با این صفحه 33 کار نداریم، یک صفحه کامل جدید میخوایم، باز میتونیم برش بگیم نیو، یا اینکه شارتکت کنترل ان و یا آلت اف ان داره، صفحه جدید بر ما میره. بعد از اون دکمه اوپن داریم، یا هم شارتکت کنترل او داره یا آلت اف او را میتونیم فشار بدیم. پرسان میکنه که فایل در کجاست که بخواین فایل باز کنیم، میگیم در دسکتاپ یک فایل از به نام 33 انتخابش میکنیم، بعدا میگیم اوپن، اما فایل دوباره باز میشه. همین فایلی که ما بخوایم چاپ کنیم چیز بکنیم به کسی ارسالش بکنیم از طریق ایمیل، اینجا کلیک میکنیم بالای send in email. در این برنامه فقط شما برش مشخص میکنید که این فایل به نام CVC را به کسی که روان میکنید ایمیل آدرس از چی هست. ایمیل آدرس معمولا با این رقم درف کوچک نوشته میشه. بعد از اون ایمیل آدرس های ما یا این رقم مثلا یک منفی یک داش می داشته باشه، یا اندرسکور می داشته باشه، یا دات می داشته باشه. بعد از اون مثلا تخلص فرد، بعد از اون شیفت نمبر 2 میگیرین علامت @. میه. بعد از اون یا یاهو می باشه، یا هات میل می باشه، یا جیمیل می باشه، باز .com. با محض کلیک کردن CC کاربن کپی ما میده. اگر شما یک فایل با 2 نفر میخواین ارسال کنین همزمان، بعدا باز اینجا ایمیل نفر دوم میرسانین. در قسمت سابجکت عنوان فایل میرسانین. طور مثال کی چی است؟ میگم مثلا CV مثلا، یعنی کسی که رو باز بکنه از ما عنوان بفهمه که یعنی CV فرد است. میشه امروز خود CV تون یگان سرتیفیکیت های گپایتون هم که اسکن کردین اون رو اتچ کنین، باز میگین اتچ فایل. بعدا میرین در بخش اتچ آیتم یا براوز دیس پی سی سرتیفیکیت هایتون اتچ میکنین. مثلا ما برش میگم که خب با جای سرتیفیکیت فعلا یک چند تا عکس میگیرم، اینسرت میگن سرتیفیکیت رو به شکل عکس میگین، رقم 2 تا 3 تا 4 تا CV تون است که مثلا 5 6 تا سرتیفیکیت تون. بعد از این پوینت خواسته باشین میتونین که یک تکست هم بنویسین بر کسی که
اما ایمیل ارسال میکنین. و مثل پروگرام های آفیس وارد مثلا خواسته باشین نوعیت فونتش انتخاب بکنین، امی تکست است، سایزش انتخاب بکنین چقدر باشه، مثلا اندازش بولد باشه، ایتالیک رو کجک نشان میده، اندرلاین زیرش خط نشان میده، رنگ خود نوشته رو میتونین انتخاب بکنین با کسی که ارسال میکنین. نوشتنی رقم علامت گذاری یا نمبرینگ داشته باشه یا خیر نظر به صدرها. خب بازی بخش هایی است که در کل برنامه مربوط آفیس میشه. همین چیزا رو در وردپد ما شما داریم. فایل اتچ میکنین، بعد از در آخر برش میگین سند. بعض موشما یک چیز به نام پرینت و پرینت پریویو داریم. در پرینت پریویو قبل از چاپ برام فایل به نمایش میگیره که یعنی متن یا محتویات شما چه رقم به چاپ گرفته میشه. یک ویژگی داره در پروگرام نوتپد ما شما دیدیم که می کار نمیکرد. در نوتپد ما شما باز میرفتیم پرینت میکردیم به شکل پی دی اف رو سیو میکردیم، باز میدیدیم که چه رقم چاپ میشد. گفتیم موضوع اگر او کار نمیکردیم در وقتی که پرینت میکردیم ویستیج ورق میداشتیم. اما اینجا خوبیش از این قبل از چاپ میتونیم ببینیم مثلا مجموعاً بر ما شما چند ورق داریم. اینجا سکن اول خود میتونیم کلیک بکنیم next page، یعنی چون یک صفحه نشون بده. اینجا شماره شماست page 1. زمانی که کلیک میکنید next page صفحه بعدی، باز next. خب جمع 4 ورق داریم. previous page صفحه قبلی رو برام نشون میده، next هم صفحه بعدی رو. در کدام صفحه قرار داریم هم از روی از شماره میفهمیم. 3 اگر چه از اینجا فهمیده میشه استیتس بار page 3 در صفحه 3 قرار داریم. در پولی از ما شما پرسان میکنه که یک سفر فقط در یک وقت یک صفحه تا آخر نشان بده یا که نه همزمان سفارت جوره‌ای نشان بده. هر بار که ما کلیک میکنیم صفحه 1 و 2 3 و 4 دو دانه نشان میده جوره. حالا که وان پیج که انتخاب بشه میشه سفر یک دانه 1 2 3 4 فقط تا آخر نشان میده. در بخش زوم میتونیم شما کلیک بکنیم که مثلا دیتا را یعنی صفحه کمک زوم شدگی نشان بده براتون، مثل حالت استانداردش که است. اگر خارج بسازیم حالت استاندارد با دیفالت چیز زوم که می داشته باشه زوم 10%، اگر چه بزرگ بعدا رو میتونیم تغییر بدیم. با کلیک کردن عادی اون کارا میکنه بدون از اینکه یعنی فقط در این صفحه فقط مثبت منفی که کلیک میکنیم یا خالی با ماوس زوم این زوم اوت میکنه برای ما مولد 101 پیج میاره. بعد از اون مشمول چیز داریم اونم پیج تاب. پیج تاب مشمول از منوی فایل تاب فایل میتونیم کار کنیم، از اینجا میتونیم کار کنیم. یعنی مشمول میتونیم که مستقیم بیایم از اینجا رو باز کنیم. Alt F G از در منیو در پروگرام گذاشته Alt F U بود Alt F G دایرکتلی ست اپ آواز میکنه. اگر اینجا باشیم فرقی نداره. اینجا میم ست اپ کلیک میکنم. قبل از چاپ رو تنظیم تدوین میکنیم. مثلا در نوتپد خوانده بودیم که اول اندازه ورق انتخاب میکنیم. ورق ما A4 است، A5 است، لتر هست. این ورقایی که در بازار به حساب آذری یا پاس استفاده میشه این ورقای A4 یا A4 است. اورینتیشن جهت فایل انتخاب میکنیم که پورتریت باشه یا لندسکیپ، عمودی باشه فایلتون ورقتون یا افقی باشه. گفتیم به حساب بعضی چیزا ما شما ورتیکال هورایزونتال استفاده میکنیم، مثل خط کشه که عمودی باشه میگیم ورتیکال رولر یا افقیش میگیم هورایزونتال رولر. اما به حساب ورق بس کلمه ورتیکال و هورایزونتال استفاده نمیشه، هر دوش در کل عمودی افقی معنی میده. به حساب ورق پورتریت لندسکیپ انتخاب میشه. خب ما میگیم پورتریت کار دارم. مارجنز آشه هاش انتخاب میکنیم. اگر مثلا ما 0 میگیریم از 4 بغل مثلا فاصله نداشته باشه، باز این رقم در پریویو که نشان میده متن رقم چاپ میشه که نگو اوکی هم بگیم این رقمی یعنی اصلا هیچ حاشیه نمیداشته باشه. باز این نقص داره. مثلا کمک که ورق که اسمشون چه اینجا حرفا خورده میشه چون هیچ اصلا کدوم فاصله از کنج نداره، یعنی یک مقدار حاشیه داشته باشه با اینکه متن ما سیو باشه در نهایت در هر حالت چاپ شود. نیم اینچ میتونید انتخاب کنین یا 1 اینچ. ما فعلا 1 اینچ انتخاب کردیم از 4 زاویه 1 اینچ یک فاصله داشته باشه. در پولیوز اینجا پرینت پیج نمبر در هر صفحه میبینید اینجا پیج نمبر داره. اگر آف کنم مطلب میگه ما نمیخوایم در هیچ صفحه شماره سفر کدش چاپ نکو. اگر بخوایم خوبی رو آن میکنیم میگیم باشه رقم آل در هر صفحه میبینین پیج نمبر کدش چاپ میشه. باز وقتی که ست اپ تکمیل شد میگیم برنامه رو چاپ کو. میریم سر پرینت کلیک میکنیم. بعض از ماشا پرسان میکنه خب پرینتر تون انتخاب. هر پرینتر که اینستال باشه امکان دو پرینتر اینستال داشته باشه، یکی سفید باشه یکیش رنگه باشه. شما اون پرینتر مخصوص انتخاب میکنین. اگر پرینتر موجود نباشه یا پرینتر فعلا مثلا اینستال شدگی است اما فعلا کار نمیده یا یک رنگ نداره یا یک مشکل داره، باز میتونید پرینت بکنین بعداً بذاره این دسکتاپ سیوش بکنین من حیث فایل پرینت شده، باز بعداً رو پرینت اوت بکنین. در ویندوز قبلی ما این اپشن انتخاب میکنیم مایکروسافت XPS داکومنت ویور، اما در ویندوز فعلی اگه کارو بکنیم باید اول بریم رو دانلود کنیم. در غیر از کار نمیده. از طریق اپ استور باید بریم XPS داکومنت ویور رو دانلود کنیم. به او خاطر خوبتر از PDF انتخاب کنیم چون PDF اگر ادوب ریدر باشم برای نمایش میگیره، اگر نباشم ما یک چیز به نام مایکروسافت ایج داریم. مایکروسافت ایج میتونه فایل PDF هم پریویو بکنه، یعنی حتی اگر ادوب ریدر باشه یا نباشه فایل PDF هم میتونه ببینیم. به او خاطر خوبتر از PDF انتخاب میکنیم. مثلا از ما پرسان میکنه کل ورق خاره یا نمیشه، برش میتونیم رنج بدیم، برش بگیم که مثلا صفحه 1
الا صفحه مثلا 5 کار دارم. کلی از میتونیم از کامل هم استفاده کنیم. مثلا شما 9 ورق داشته باشین مشخص میکنیم میگی صفحه 1 صفحه 3 5 3 صفحه را کار دارم پرینت بکنم. داش که میتونی مثلا صفحه فلان تا فلان، اما اگه کامل میتونی خوش کرده انتخاب میکنی. اما اگه آل انتخاب کنی مطلب همین 4 ورق 5 ورق داریم کلش چاپ کنه. از هر ورق چند کپی برات پرینت کنه میتونی را انتخاب بکنیم، 2 کپی 3 کپی. باز انتخاب میکنیم برش میگیم پرینت. خب معلوم داره چون پرینتر نیست سیو میشه، میگم در دسکتاپ میره سیو کن. ادوب ریدر هم داریم، اون فعلا در برنامه مایکروسافت اج بازش کرد. ما گفتیم 4 ورق میبینید، هر 4 ورق شنی برام شما نشون میده 4 ورق مکمل پرینت شدگی است اومده با شماره ورقایش. ببین باز از اینجا دوباره باز چاپش بکنین. پس انتخاب بکنین مثلا پرینترتون انتخاب میکنین چند کپی پرینت اوت بکنه، کل ورق ها رو چاپ کنین. مشخص باز میگین نه مثلا از 1 تا 5 یا مشخص میکنین با کامه رنگ چاپ شوه یا سفید چاپ شوه رو انتخاب میکنین نظر به توانای پرینتر باز میگن پرینت. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.